اولا گردد به نامت ای کریم، ذکر بسم الله الرحمن الرحیم. غزل زندرود. این گل و لالت و گویی که مقیمند همه، این گل و لالت و گویی که مقیمند همه، راه پیما صفتی موج نسیمند همه، راه پیما صفتی موج نسیمند همه، معنی تازه که جویم و نیابیم کجاست، معنی تازه که جویم و نیابیم کجاست، مسجد و مکتب و میخانه اقیمند همه، مسجد و مکتب و میخانه اقیمند همه. حرف از خویشتن آموز و در آن حرف بسوز، حرف از خویشتن آموز و در آن حرف بسوز، کی در این خانقه بسوز کلیمند همه، کی در این خانقه بسوز کلیمند همه. از صفا کوشی این تکیه نشینان کم گوی، از صفا کوشی این تکیه نشینان کم گوی، موی ژولیده و ناشسته گلیمند همه، موی ژولیده و ناشسته گلیمند همه. چی حرم ها که درونی حرم ساخته اند، چی حرم ها که درونی حرم ساخته اند، اهل توحید یک اندیش و دونیمند همه، مشکلی نیست که بزم از سری هنگام گذشت، مشکلی نیست که به نقل و ندیمند همه، مشکلی نیست
که بزم از سری هنگام گذشت. مشکلی است که به نقل و ندیمند همه، این گل و لالت و گویی که مقیمند همه. راه پیما صفتی موج نسیمند همه، راه پیما صفتی موج نسیمند همه.